Snart var en slag. Shaker. Huslag. Das sagt aber. Nein, das ist was nicht. سلام اپراتور خوبی سلامتی سلامت خیلی ممنون خیلی شمارید بفرما دست در نکن دست در نکن اپراتور خیلی ممنون زحمت چشیدی دست در نکن اپراتور واقعا دست در نکن خیلی خیلی ازم ممنون دست در نکن تشکر چی خیلی خواب ببخش کنم بیمالا کنم موشه دست در نکن اپراتور خیلی ممنون نکته اپراتور من رفتم به سانه چندم سایه سرویس بداشتم اصلا نترسم یه خورده عوض بچنم خیلی شو چمام در دومه چمر من در دیگه اصلا نیتمامش بچینم الان اجل مثلا یه مادر دیده ایترسم کار کنم ولی الان ده نیتا اصلا ولی سر نشستن هستیم خیلی سخته بی حتی چه بخوام چیلند بزنم یا بیل بزنم اصلا نترسم یه خورده عوض بچنم دومه این نشستم خیلی خسته و بیرم اپراتور در مخاطر مشکل دوشلیم خیلی نجرانم خیلی اینم چه یه وقت او به چی داود بخواه داود آزاد کنه خیلی ترس دارم هلا اپراتور تخو بهتر دونی چی مادهیش که ننه بخیر باش که ماش بجوریم یا بریم تش یا یه کاریش کنیم هلا متاسفم جفتم چه او به چی لده ول کنه یه وچیل خوبی بجورم چون چه اصلا او به چی سپرمنده نیروی پولی خواست هلا اصلا وچیل خوبی هم نبی انا با یه وچیل خوبی بجوری اگر پول خواست مزبورم پول تا یک نومش برم تا سپرمنده هبره به پرونده رسیده ای کنه تا داود حداقل داخل زندون آزار نکنه هلا میریه و نفقه طوری نیست فقط خوام مجازات کارشه چه بار ما که برشون نیخوام چه آزار بو بیای دوباره ما اذیت کنه ایجاد مزاحمت کنه اصلا دلم نیخوای چه بیای ایو هلا اپراتور مخنه شهر بلیل میشه بخوام برم داخل شهر پرسو زود کنم با بدین و چی بجردم خطن خدونی ماشی لنیانی رو بابر تاسه خطن ماشی بجری چرا بری بیه باده تا بتسایه چی مکمو وی هوا جرد ساین سخته هلای بوی گوشی تا همراته گوشی تا بهم بره تا زنگ بزنم و زنم سرمان
این همه مشکل لحمش سیش بگم و وش بگم چه ایتری یا وچیلی سیمو بزوره ولی این وچیل اصلا وچیل خوبی نیست. خواهم باش صحبت کنم چیه وچیلی بجور سیمو چه انشالله همی کار و پرونده رسیده ای کنه. مثلا خیلی ترس دارم خیلی وچیل داوتی وچیلی چی جفت خیلی پروندهشه خیلی به پروندهش رسیده ای کنه خیلی صرف و سخت پروندهشه ولی ما هیچ کنه نمیدونیم الان آپراتور مثلا فرض بجید تا شاچی سند و هم شاچی شکایت یه دونه کردن وقتی یه چیشو چی سخت سخت پرونده نبجور یه چی داشت نلسته پرونده اون یه چی خمکومی بود. حالا ما خیلی مدرش داریم چی داریم اگر هم بخیم نریم پرونده یا یه چی هم دوباره این یا بویم محکومی بوده یه چی به دستمون نیسته از اون طرف با اطلاق ما بسونم. حالا من دنی تنو یکی هیچ که نسراغ نران چه بخوام برنوش که من بجورم یا بگم بیا کمچون کن یا به دردم بخواه هیچ که نرارم. حالا فقط همیدونم سرمانه به تازه یشتم باش تماس بگیرم بگم بیا و یه و چیلی بجو سیما سا پرونده ما پایبرا پرونده مو رسیده ای کنیم چون چه دنی تنم بخوام برنوشینه بجورم. حالا هر طوری بوری که پیچه تهیه کنیم اصلا کنمش تمام پیچه تهیه کنم یه چی کنم یه کاری کنم پیچه تهیه کنم چون این وچیله برسته پرونده چی داود آزاد رو با همی زیله هم وچیله بجوریم که برای کار انجام برید داود آزاد رو بود بیا با من. حالا اگوشید همراه پیش تیوان برش تا باش تماس بجورم باش صحبت کنم. این بلایلش شم نبینن دوباره الو سلام جناب سلام خوبی؟ خوبی سلامتی؟ بخش میزم تا بینان جناب سلام اینگام بیکاری معمولیت داری گام خواستم منید نیت رسی بیای تا دم کلبه ما یا کار مهمی باد داشتم چون که الان ایده منی ترسم بیام تا داخل پاسگاه نه اجر ایتری بیای ماشی داری ایتری بیای تا سمتی ما الان خانم آزمون داخل دادگاهم فعلا یه کاری دارم انجام شدیدم باشه حتما یه چند دقیقه یایم ندی خب میخوایم امروز با او بیوریم همون اطراف پیشتون دوباره ازمون خواستن قاضی و آقای دادستان ازمون خواست که دوباره بیوریم حالا اگر وقت دیدین دارو تنبرش خمون یاریم کار کنم سیمون خب باشد باش من یه چند دقیقه یه نیم ساعت دیگه همراه همکارم تشریف بیاریم باشه دست در نکنه بخش میزنم تو سلامت من داوت و چیلی جرفت چی اینقدر سفت سرست پروندهشه چه هر چی بهش بخواه انجام میدسیش انجام امروز ملاقات داری یا شب مامان بیام بچهش دارم ها جلوی هم و کمک هم با نونش امپراتور کاشتی خمامه یه مقدار پیل داشته بیرون یه وچیل خوبی بجرفت مثل پرنده خیلی ترس دارم خیلی ظلم بیرم چی تو باید داود آزارا بو بیای مزام بو داود چه زمینه با چه شما چیز
عزیز. چیه؟ ولی سلام تایی قضا راست کنم سیتون یا قبل از چو بیایی زنام سلام تا ما قضا راست کنم سی بچه یا خلال کنم داخل کن من تامی اویلم در خانت ماکن خواهش و قار خیرم پیل آنه داری لایت رسیم یه چی روز با راننده صحبت کن راننده ترکتور تا آبیار خالی کنیم ولی یه خورده داخلشو حسه تا اینه کلن مصرف کنیم زیاره نیسته ده تمام شد سنة دعم بيتنا كلنا بعتقد بعمرتي تي تاق بزار اسكنون بين يكوب سلاميش بشو اخذ
داود و ایوه چیل شنفه چیکنن مثلا ما یه آدمی ها چطور گود بخواه بیانه التماس کنه بگید رضا بره اپراتون می هیچ وقت نه رضا تشیدم هیچ وقت نه حاضرانش باید زندگی اصلا کاری و کارش نه واقعا اصلا دیرو میخواه اسمش هم بشن باشا اشاره هیچ وقت حاضر نیابون رضاعتش بود فقط خیانه کش و زندو آزارا بودی به چیلی بکری کاری که نیستی بیاده نه ما بسید تو دست زنی؟ یکش آپراتور باید برهانم دست چند روز باب رو مدرسه باب رو داخل مدرسه فتنامش کنم ما باید اول برم توی فتنامش کار فتنامش انجام برم بعد کیف و وسایل خیلی چیزه میخواد و مهمتر از یا بچرخه هم باز تیشتریه کنم تو باشه تا داخل سر برگرده کسی مثل مدیره میتونه زنبسته و پای برده باید بچرخه حتما چیز بکنم نه پیل و چیل برام پیل خرج من خارجی نبرام سرویس بداشی رو همومو رو پیل زمینی رو قصد شدوری رو همش رسم صدر کن او فداو تریار میتونه به من İnşallah tümümüz de yani. Yani başlığına başlığına. İnşallah daha fazla zaten. Güzel bir şey geldi. Bunu kulağa koyayım. خراب زوجه انشالله خراب خوش کمک میکنه تا این همه مشکل هدا بوی این همه بیکاری نبرام برن اینجا داود مریم و نفقه مبری ایتا حالا باش یا قسط شهرداری نه یا قسط زمین نه یا یه کاری باش کریم نه قانه بوی چو این پیله نبره مریه نبره نه اگه با هم زندون واسم چه آرمیه دست دارنه که احساسه خیلی ممنون Yaşa bizi. Yaşa bizi. اپراتور واقعا دست در نکنه خیلی
خیلی ممنون. بان یا شبیه ben تعلق kaşkına sütü be. او وقت بوكي Ha. Be. Yaşar bir yaşar. Yaşar bir tane kaşkına. Yaşar biraz. Yaşar bir hılı bakın. ما بخير مناسبة يا شباب veriyorum. Yine bacı. Bırakın lu bakın. Haberi konuşacaktık. Konuşma. Bırak. Anca konuşacağız. Bertom te uyduralım istek bırak. تو اصلا اونم سیتی کلیسم زنگ بیا راضی به چی صحبت کنی و چی بیجنا قصه از داوت خوابیار سن واقعا داوت چی بینا حالم بری بونی خواه اصلا بیایی ایرو میخواه بیایی از روی بین مردم ایرو درجی درست کنه درانی خواهی بیایی ما هیچ وقت ذاتش نینا اومدنش رفتن شعله چی همون میایی بهتری اصلا درانی خواه ببینیم شن نه اصلا پلیس خواه بیایی سیتی آقا و چی شما صحبت چه گران ذاتش نینا خود شما صحبت چه گران ذاتش نینا انتو اون رو خواه بیایی سیتی بس چی من حوصله دارم بس چی من اصلا اعصاب دارم میخوام چندی مشکل دارم درجی دارم اصلا اینقدر مشکل درجی دارم اصلا بفشی به تهر نیستم با بخوام استعاد برایدان سکو قسط زمین رو واسه قسط شدایی رو واسه به برهان بار رکنم برای مدرسه سرویس بداشتیمونه راسته در نراره نیتران تشه بتینم با دقیقه استاد پیدا کنم یک کارجری تا تشه بتینه نیتران تشه بتینم این موقع چی لندیزه من اصلا دل مدر بیام واه این خوش به حالت نه شبه ها سیسی میخوای فرمایه پرتم با من خواهد عشان خوبه
سلام خوبی سلامتی سلامت خوبی سلامتی سلامت سلام بابا خوبی سلام حال مارزو چه خبر سلامتی شد من به خاطر این موضوع نظام تو برو سبزی زنیزه همه انجا داود بله داود تا امروز دوباره وکیلش دستور داد و امروز دوباره بوینش ما مجبوریم بیاریمش واقعا دردسر رو بیر سیخمون حالا اصلا باشی فعلا مدارش اصلا سکو دین اصلا خواهش کنال اصلا باشی فعلا مدارش حالا سب تامین خانم ما خب مشکل داریم درگیری داریم حالا فعلا ندارش حالا سب کنه چند دقیقه سب کن سب کن خب خانم آرزو تماس گرفتیم بیدیه ما روز خمو خستیم بیایم ادی تماس گرفتیم گفتیم زودتر بیایم حالا بفرمایید بشید سپانه باشید نه سلام گم با بخشیم و خمیه چیز سب کن حالا سب کن یه دقیقه سب کن میوه چی شما امضا یه دو نامه چیوه امضا شو کن و بیا روزات داود برسی خود بری بویه و خیلی تعدیدم چه و چیلش اومد قبل و چی شما میزاگو با بیا روزاتش بری و این نامیل امضا کن مگران امضا شونی کنن روزاتش نیان گسی خود بری بویه بیا قانونی برزلو می داود هیچ ظلمی نچده الان به تکلیف داخل زندانه و خیلی تیلی گو سیته الان هیچ ظلمی نچده الان من مدرش بردمه هیچ مدرش الی داود نروی اصلا نرایت زورلی صحبتی چه و خرچی خواست و من نامن امضا کنه من قبول نچدم امضاشو نچردم دو شهر رفتم دو شهر این داخل دادگاه رفتم پیش قاضی همه مدرچه داود چه و ایمان که تایزه و این بلایی چه سری ما و همش نشون قاضی دام ولی او وکیلی چی مجرفتم بیست پرونده اصلا اومه بی او رو ولی وکیل داود اومه بی همو رو و همو زای صحبتی چه و بیا روزاتش بیرون میگرم روزاتش نینم و قاضی هنگ فعلا بره داود بر تمام طوری فعلا داخل زندان میمونه تا یه ما همی تا به پروندهش ولی وکیل چه به پروندهش رسیده ای چه من اصلا او رو وکیلانه بی با گو بعد 2 روز یه باره بیست پرونده و پیام یاسته گوشی تو با بیه و هی بره من گفتم ایش که نیست ایش که نه آه بیا و بره بی الان ده من خودونی ما ایش که نه روشتیم چوش که مچ بجرم یا بخوام رنگتش ایسا خواستم منه تو با یه وکیلی صحبت کن منه تری یه وکیلی بجری چی ما بایم بیست پرونده یه وکیل خیلی خوبی چون اجه حقوقشان خاص حقوقش پرداخت کنیم چای برسته پرونده ده ما هر 3 روزه هی منه هی درسته الان خانم آرزو راضی به او وکیل داود حق داره از وکیلش دفاع کنه بله من مجبور دفاع کنه و هر چه سریعتر رضایت شاشینت زل کنه اگر اون صحبت چیز چیه واقعا حق داره چون داره پول از داود چیزونه وظیفش انجام میده از این بابت نگران نبود ما آخه تمام مدارج همه چی نداریم از نظر وکیل خودتون اگر بینی وکیلتون زیار پیگیرتون نیست و دست شاکین ما تریم یه وکیل دیگه بعد معرفی کنم حالا به خاطر او وکیلی میترم چو معرفی کنم و تون باشه حتما باهاش صحبتی کنم آدرستون ایدمش خشیایی رو باهاتون صحبتی کنم دست در نکنه خواستم راضی به این موضوع میزنم تا بینم اصلا دیرم میخواست داود خیلی درگیری ما درست شده اصلا خیلی خسته و بیرون میخوام خیلی درگیری داریم قسط زمین قسط شهرداری قسط ایتی الان بچه میخوام داخل مدرسه خبر ثبت نام کنه مسیر مدیره باید ترخیصش بسونم لباس بسونم پول
خیلی وسیله خواهی خونه الان سریس بداشتیمونه راست چه ده همون درست نچه اصلا خمون خیلی بدبختی به گرفتاری داریم هلا آید داود هی آی گو بیا رضایت بری مردمانی خواه واقعا بیا بره خب بگه بیا میریه من پرداخت کن نفقه من پرداخت کن تو نیست رضایت الان دیگه ما خانم آرزو مأمور و معذور وظیفه من انجام میدم دوباره وکیلش دیروز بعد از شما پیشیشا دوباره اومد درخواست را دادگش خون رفتم پیشش نتونستم رضایتش جلب کنم باید داوود دوباره بندازیم برای پیشش دلسوزی کنه حداقل رضایت بده و جنه وکیلش اومد بیرون رضایت نره دوباره داوود درخواست داستی داوود ولی امروز ما ویدیم ان شاء الله 5 دقیقه میشه از آزاد بریم دوباره بیا صحبت چکنه چون ما وظیفه‌مون انجام میدیم حالا 5 دقیقه صحبت به خاطر خود چه یتن رأوردی شد چی بگی بیا تا ولی بیا میری من نفقه من برای لامه خیلی برای کارم بقا او داخل توجیه نیست او هستی خردن نوری هیچ اصلا زنده ایم که نه اینو بیره الا بگی بیا پیلری چه به خاطر تو دام و هونه مدام بیا پرداختش میکن به تا رضایت ادوان باشه الان و توش بگم بیام من صحبت هستم سرباز با هم برد داوود پیاده کن بیا پیادهش کنم؟ پیادهش کن پیاده شو بیا پایین بیا پایین حواس تش بو محکم بجرش بیا پایین زران سلام من با مسخره ای نه ما از صبح تا تو شهدهای میتابونی آفتاب تو جرما توی ماشین توی هوای جر اما الان مثل صحبت با خانواده داشت من ولی شو اینجا من وکیل نوشته وکیل اونقدر چه با خانو هردش رضایت میخوای الان صحبت کن الان تو دنبال محکم بجرش سر بازوش نه ما اصلا استام خوش شدیم ما تو زنو 1000 تا بدبختی 2000 تا جیروی داریم الان ما تو تو ماشین میداه با خود دارم میتابیم خب مسائل شخصی شما به مصر رابطه داشتیم من میفهمم چیه فریزن الان دوباره ببین بریم داخل اون جرمای بنده تو سو خاطر ساعت نه مثلا فشار چسی آدم چیه آدم مهمیه نه این خانم بیا داخل جرما رو سو تا جرما یا چند جرما بجا بگو فهمی جرما چقدر خوبه با هم کلاچی گذاشتن سرت فهمی جرما واسه تا بفهمی سایت چقدر خوبه رفتی داخل زنده اون موهای سر من از صفر زدیم وظیفه من انجام دادم یا بار دیگه فکر نکنی الچ ولی از صحبت چیزی داری با خانم انجام بری خانم برام من کاری گیر دارم ای با خانم از صحبت نه من آقای وکیلم داره کارم انجام میده ان شاء الله به امید خدا تا هفته آینده تا در روز آینده آزادم خدا سمیده سیتی سرکان اجر رضایتی خیلی بیا هونه من بیا بره بیا پی هر چی و بابت دیم بیا برمو تا رضایت ادرو آزاد زان سایه او یه چیزی رو طبقه تشکیل او نیست الان پیشنهاد خیلی خوبی داره و تیدی او مکن پیشنهاد خیلی عالی داره و تیدی خب سکان الان سکان ایمای خم مجرفتاری داریم بدبختی داریم طوری نیست من نیخواه هر رو تو باید ناسوا مزاحم شو بول و داره بیار تیره بورت خسته شو چدی واقعا یه خب خسته چدی بیشترش اینو نخسته چدی هلانی خواهید به خاطر تهی بیان براینو هم معمولیت دارین هم بدبختی داره کار داره زندگی داره واقعا اذیت می‌چیسن سکان دیو هر تیپی و بابت و اینجوری ما بی برون همون مریم هم نفقه ما برون تا ساعت ادوان اولا پرداختشون کن نه باشه خب بیا داخل دا بشین قشنگ باش صحبت کن نه داخل بشین خب سه پا بشین باش صحبت کن باش اینا بیا پا بشین نه تو اینجا تا باش صحبت کن خب بیا داخل صحبت کن بیا صحبت آ قشنگ بیا سکو بشین تا با شما بیا نه صحبت آ من امیدوارم جردش ها نه بشین جردش بشین فرض محکم بجرش ببین فکر کن الان دارم پیشنهاد خیلی خوبه دیده از زندون من رمز میبری خب من از یعنی بود من نمیدونم از چی با خانواده فدری تماس بگیر بگه خسارت میری نفقه بپردازه آزاده بود یه ایگاه مت نگفتی میشه چیلانه دارم پول داره به سینه خب پول بره هر غلطی که میبکنه در مورد چیلا درست صحبت کن بره خبر داری چی جناب سروان باید 7 میلیون بگو یه نامه بجیر یه تعهدی داشت بسونی چی ده هیچ وقت ایران نیایه و این پیلر منم وازا پرداخت کنه داخل کارت آرزاد خب این پولت کلبی و چیل شما اکو پیلتم بردم زران سوان او یخچال او فرش او وسیله چه بردم همش مال خون بیه
یکی چی اونو مال خدا اونو ما خوام به پما آقا تو بسام صحبت کنم پما من نامش از دادگستری نوردم نه نام چه ختم دیدیشون امضاشو چه دی تایید جناب سروان ایما عروسی چردیم بله یا خونه رزرو نامو به عنوان مدیک بگیخم درست اومد خونه به خاطر خوش رفت 500 میلیونم قیمت خونه بکنی 500 میلیون بریز به حسابم به این بدبختی چند چشیر من بریز به حسابم میریه نام بریز بریز شو حساب زنا سوان بریز شو حساب نه. تعدم تجربه عده زور آقا زورش قال بزنیم قضیه نه یا چه خط میشه نامش کن 150 میلیون می حاضر میخوانم 150 میلیون 150 با 150 میلیون نی بود دونه سیمان بجیدی آقا ده لاهر 150 میلیون میدمش بعدم به طور نقدی هزار پرداختش 150 نکنم میلیون خرج قسطیش کن قسطیش کنم 150 میلیون به قسطیش نظر کنم ما 15 میلیون قسطی کنم قسطش کنم ما 15 میلیون اگه خواستی به تیدو داخل زندونی داخل خب زندون خبر باشه. نداری دیان بیرون آه. چه خبره الان هر دونه سیمان رفت 300,000 تومن خب هر دونه رفته سیمان. بود من چه رفتی داره خب با من من- سکان اصلا ایگو میرو من رضایت تنی آقا پیل تنی خوایم اصلا ایرو میرو یه اصلا سی مثلا من با تو یه صحبت سی کردم چی؟ من با تو یه صحبت سی. کردم حتی یه رشه میکنه با اون چرایش سیگه قسطیش میکنم خب من مسئول اجرونی ام من بله، مسئول بله. سیمان نه تو مسئول جیرونی و مسئول خب چی من چه نیستی. ربطی داره ولی وظیفت وقتی که این خانم بی خانمان شدی خونش از دستش بردی زندگیش از دستش بردی آوارش شدی داخلی کوبیابون وظیفت همون شرایط قبلی نستیش مهیا کنی و جنه ما هم شرایط اقتصادی به ما ربطی نداره ولی وقتی خانم بدبخت شدی باید و همین خاطر هم داخل زندون الان اگر ایتری الان هیچ به پردازی رن کارش انجام میدیم اگر نیتری دفعه بعدی و از وشیل کی خواهم که دوباره درخواست نره ولش کن. منشنه اصلا وچیل ایگو داخل تو و چندی سب کن خب این پیلیچ صبر کن. ویده و چی برشه ما کارتو بکن اصلا الان- تو پول و من نیخه من بخوام برم آقا من من- الان و چه زومی داخل زندونم به جرم ایجاد مزاحمت کلاهبرداری و مواد مخدر و ایجاد مزاحمت و زندگی بدبخت کردن زندگی یه زنی مثل خانم که الان داخل کو زندگی من الان وچیلم بهم گفته فیوری بیرم سب کن بذار اصلا کلی الان وچیلم سپرده خب. وچیلم گو این تومتاش به زیده این اصلا نه یه لحظه آزام او سباز. خبر اینو سباز من محکم بجیم فرار نکنم تو اصلا لازمه به فرار شدن ها وقتی میدونم هفته بعد تا ما آینده ان شاء الله آزادم چرا فرار کنم بشی چرا منتظر زور ما. مخم سنگی تر کنم به همین یه چی امید خد بود. زاسام بله. و چی لو گفت آقا مصرف مواد الکلی و نونم دو دم اینو داشتی اشکال نه مصرف شخصی خطه هر کسی تو زندگیش هر کسی تو زندگیش آقا جنا سال مصرفی کنه بله. بالاخره آقا یا تیاچی یا سیگاری یا بالاخره هر چیزی با مصرفی کنه خب. یکی چی دو هم دیگو به زوم کلاهبرداری کو از این خانم کلاهبرداری شده اصلا آقا من داود چه کوش کلاهبرداری نه آقا شده داود آه. من دوست دارم داخل زندون بمونم همه علی چیه بله خب آقا 80 میلیون آدم سکر زمین خود چرا میره 80 میلیون زندونی کنی بین 80 میلیون تا فقط واقعا این ازا وجدان نیجرت این بلان سری خانم رو بردی این خانم حقشه باش. این خانم عصب کن نه حق آقا نه بس یه لحظه. عروسی چه دون زندگی خیمه بدبخت شد بعد بخ ما علی بیا و گسنه مردی این همه لباسش خریدم پوشاش خریدم از این محافظت کردم الان ببینم یه لحظه صبر کن یه لحظه تو در چه شعور داری فکری کنی که بچه چه داخلی شچمه ای خانمه بچه تنی یه لحظه اصلا دونی حق مثلا الان دونی چقدر در بختی داری چشه به خاطر زایمون تچه تنها با دو تا بچه یه چند داخل چشمش داخلی بیامون ایدونی چقدر زحمتی چشه خب بذار ولی تو با این هیکلت نه. یه لحظه اصلا جسارت خود میری فکر کنی چه یه بچه داخل ها ششه سیسه فشش کنم سیسه دلم بانه بسوزه سیسه خانم دلش نیسوزه سیسه دل نیسوزه چیه پیرمرد نه چه 70 60 70 سالش انداختش گوشه زندون حقش بی. همون پیرمرد حقش بی. پدری همون تو پیرمرد. ازیدا پرتش حقش رو پایین ها پرتش را پای خدا اعدامش نه چه به خاطر همون بوی تو من در رو بیمارستان بیرم با 10 روز بیمارستان بیدی با براتیم تیمارستان سرخونه زرا سرا کای با این نوشته بود من رضایت ایدی وقت سکن خواهش تو کنم وا نه اصلا ولش کن اصلا من رضایت خانم نمیخوام خب انی خیلی رضایت نمیخوام و چیلم اگه یه سند دیگه زارن زورت آزاد کنم ها با آزاد سنه نیست باشه حالا همه تو اجل همه بابی تو رو هم همین مشخص زمین کنم. فروشنا یه وچیده جلو سپرن باشه در هیچ وقت نه هم ببین ذاتن اینا ببین اصلا سند بذاره اینو که هیچ حرفی هیچ مدرکی نیبویه سند برای او کسی دارن خب که جریمه نداشته بویه
و فقط یه چین اذیت چرده بود و با رضایت طرف آزاده بود. این زیر الان می‌کنه. فقط تو تنها چیزی که آزادی بود رضایتی خانم. یعنی مبلغ هم بیاری به پرداختی به پردازی ایرو بازم این خانم رضایت نده بازم آقا، باقی تو میره الان حالی بکنی لحظه. بله. من پول خانم گرفتم. آقا، من داود مصاب می‌خواد کن. فیلم من بده. از آقا، حیات سکوت من از کن. خونه‌اش رفتم بالا. نه. من طلاهاش دزدیدم. من داود. پولاش دزدیدم. داود ببین تو هیچ ظلمی مرتکب نبودی خاصی زندونو. ولی فقط نیاز به رضایتی خانم داری. اصلا اگر رضایت اینطوری رضایتی خانم به همراه وکیل زلکنی اصلا وکیل حتی- تیایی رو تهدیدش کنه ختمیه رو زوند روزی کنی وکیلم منتظر بشین وکیلم یادت پایش دادگستریه. نه وکیلم یادت یه روز وقتی رو به سایل خونه یخسال سیزان بار کنی و گفتم یه روز جیری تیارو گفتی به هیچ بهونه اینی تری من اجیر بیوری الان سو ببین، در تا خرابی نیستی ما. الان دستمند سر دستت زده و موسوی باید التماس کنی رضایت بسونی امروز شاید یه چند وقت داخل زندونی سخت میگیردی چند وقت که بمونی ایفهمی چقدر دوری اذیت من الان 20 روز داخل زندونم. 20 سال در وکیلم وکیلم امیدوارم شه. داود ناراحت نبود ان شاء الله تا میدم. تو وکیل داری تو بله، وکیل بله. نه وکیل دیجا باش، نه پول- وکیل دیجا پول نه بهش یه وکیل دادم. من تا الان با بیلو از این خانم خواهش کردین آزار که رضایت به از این چی آقا، من میخوام اصلا. ببینم تا یا یه بار، یه بار. بفرمایید آیا چای بخیر خسته بری ممنون، اصلا دست طرف درد. بایو اینه برام کبر گما بود نماز بیار. مواظب باش آن خیلی خطرناک شد. بله. بیا بشین. دست میزنه بالا بود. بشین ولش امیرو. کن بفرما بکنم میتونم خیلی بسه یالا. ولش کن سیکان تو شرفت لایقت هم بیا. میبی لایقت تو هم فقط شرفت بیا. درست صحبت ولش کن. کن سرباز بیا درست بذار باش. همونجا داخل جرما بمونه بدش. اصلا ایشا عقل اوری. ایشا اصلا انسان نیستی بریو. با همون با همون ایشا آدم نیستی. بشین و سر وقتی جا. به چین آزاد شد زیرا همه تو باز سر چی تو برو. باشه هیچ غیرتی نیتایی حالا چه پیشیمانی حالا واسه بعد مشخص تو کرام معلوم تو کرامتونه. اگه همه وزنو تا هفته بعد آزاد نو بیرون میسرم نیو. باشه تو من بی خد بیگنا بی زر انداخت داخل زنو سر من با صفر زید. فعلا چی ما خیالمون راحتی رو نشستیم تو داری داخل با بمونی یه موزا برو هم بیا عزیزم. ما هم جمع بکن نه کارش دارم. زیان نزدیکش نبود برو از همین زمین تا جدی دست بود کارت بود آتا خجالت بکن. سیسه. من داخل اونه آواره کرد اونا از زیر آن میخواه از زیر من آواره میکنه. کنه اما پیش تو سر تو بزنم. برای چی لباسه سید؟ آره ایشان جان بود درباره او چی باش صحبت کنم و شما آدرس ایشان ایدمش اشیگون چی آقا بیاد چیزا سلام خواهش کنم فقط هلا به تابعی با همون صحبت کنی هر مقداری چه خواست هلا قسطی کناسیش پرداخت کنی فقط به تابع پرونده رسیده ای کنه یه کاری کنی چون اینو اصلا فقط آزار بود باشه من امروز باهاش تماس ایجرام باهاش صحبتی کنم و آدرس ایشان و شماره اپراتورتون ایدمش یا یه پیشتون اگر وقت چه هر وقت ما پیشتون باهاتون صحبتی کنیم در مورد این موضوع اشتلا چه زن سلام. من بله میدونم همه این نقشه از زیر سر خطه. بله همه این نقشه از زیر سر خطه که دائما داخل زندون نیریم آزاد بود همش ما نقشه ما خطه. ازتون فهمیدم. مطمئن بود که من فقط طبق قانون پیش میرم هر چیزی حقه هنه انجام میدم و طرف کسی هم نیستم من الان فقط معلوم تکنم. من او فقط بدش کنی تیمه دامون واسه ابا دسته با واسکو. اگه تا چی است منه ابا دسته واسه دست از تو بیا بی سرباز سپاس. بیاد چوی بخند و بجر ببخش تو حالا زن سلام ان شاء الله ما خواهد زندون آزادی بود این نقشه خط آرزون همیشه با به گور ببرید. هر نقشه تو سرتون با ببینیش به گور. گام خر سلامون واسه همون فعلا چطور با این شرایطی چی بینم تا یک سال 2 سال آینده تا موقعی که مریه و خسارت و نفقه نپردازی باید بمون اگر راضی اگر ده خواستی در نهایت میتونه 150 میلیون بریم با ما قسم ما 10 تا قسط 150 میلیون 150 میلیون برای هزینه کن برای خودت الان داخل زندون از گسنه‌ای نمیری
غذای درست حسابی چه ونینه بخری لا باشه لا بعد مشخص تو کنم آیا 150 میلیون فقط توی داخل زندون ازش استفاده کنید آیا مثلا قسطی خواستی ایتم تو انا خواستی نه گم خیلیش سزا تو باش درست صحبت کن از جرما همونو بسوز آیا پراتور زان خودی آرزو خان گوشه تیجری تو باش بیتار ذاتم بری تو باش درخواست کن گوشه مخنی جری من دنی خواه صحبت مکن آرزو خانم خوش عاقله ایتر تصمیم بگیر رسی همه بخواه ایتر تصمیم بگیر بخواه تا الان زیادی صحبت شد الان اگه رضایت آرزو نمیخوام الان یگوی بخواه شهی با زان سوان حقیقت شاید بگو نه. ها نه. مو 150 میلیون پیل ایدمه خانم ها. تا رضایت شه بسود سر پرونده تا من بیل 150 میلیون 150 میلیون ها دیگه فقط 1% از خسارته میریش میدونید سر چی بود نفقش فقط 150 زان سوان نه تو چی گوی 150 میلیون چمی و او بچه چی داخل شکم شه منه تعلق بمنی منه با پیش خب مبود وقتی چه اطلاقش داره بود هیچ ربطی به تو دیگه داره و چه گفت و چه گفت بچه میتونه ازش بجبران به تو حالا حالش مربوط به چند سال آینده که وقتی ما نوزاده پیش مادر باید بود بعد از هو هم تصمیم گرفته ایوا همون ای بود 10 سال دیگه همه تا زینه 10 سال دیگه سال سکان داوته حال تنه آنو ولی ازیر برم ببین داود ای اذیت مکن زاسا باشه ولی برم اذیت مکن آخه و برمو زنم سامان بازش که تازه برم بلند واخد زاسا تو خواهم دایرم میاد تو خواهم قصدم موجود واخد مده الان 150 میلیون پیلی ده میشته خدا چی خو ما غیر از اینه سوارم بلند برو یه ثانیه بلند برو سر باز کتی سب کن فما ادامه جفتین توی زنینو از ادامه بدتری بلند بو تیرا سب کن بلند بو همینطوری زدن تا بلند سب کن انسانی دام با تو صحبتی کنم بگو خمیگم این هزینه نه پرداخت بکنم خدا این هزینه رو بخرج یعنی خودمون با این پولش باید یه خونه بسازه یه خونه کاجیدی قدیمی بسازه کاری بکنه کاجدی بهترین ساختمون داخل شهر داشت از دستش تا به خاطر تو چه جلوگان رفته ندبی الان بیای کاجدی درست کنه برای بچه‌ر داخل یک کوهستان حیوانات وحشی خزندیات مثل مار عقرب یا خانم چردی الان باردار خواهی بچه نیسوزه به حال بچه خود چه داخل شده خب همون دیگه اون همون دو تا بسه سوزه بسه داخل شکرش کن سپاه اگه دلت بسوزه بجانه اصلا 1000 تومانی نه بابری می خانو چیزه او سری چومه بی گی خامه در جلسه زنده من ایست صحبت دیگه ولی ولی از اینه بردم ببین من قبلا ات گفتم این آقا فقط دنبال رضایتی یه وقت فریب شما اصلا رضایت بگیم بره تا مری خساره نفقه نه بپردازه گفت سیت حرفی مثل مردم سیت حقصا واسه خود همین تصمیم میگیره از خوش تو سیت حرفی مثل مردم از خودش الان زکام من به این خانم میگم رضایت بده میده مطمئنی میده خود حرفی مثل تو کاری که چه رضایت نده چه خانم دوست داره نه ببین ما 2 سال 3 سال با هم خوب بریم زندگی شخصی هیچ کس به من مربوط نیست ما فقط واسه چیزی که خانم آرزو به ما گفت این سنبخش دیرم تصمیمش رضایت میده یا قبل تو اصلا یه با لباسی تنسیرم یه بار ازاش 3000 برابر بدبختش شد یه بار شکم تاثیر نکردم یه بار او صد نونه دست سواز بدندش کن وقت سزاس هات سب این رضایت بری این پیله بسو رضایت بری یه درد من مزام نی بو بعد سکون وضعیت مکینه که نادار با لذتش دیگه نه با صحبت کن زاسم الان مو وقت الان اگری و چی دام چه دام الان خواهی کنی سکون بذار یه چرا برامو بچیله بذار چرا آخرش از خودش بشنفم بگو سکون سوال مشم بجرش بگو من 2 سال 3 سال سی تا زحمت چشیدم بعد بخت این همه شکم تاثیر چه خراج پوشاک لباس بس احترام داشت احترام خط داشت نه مش کزیت کنه بس ایست از ما دای دوری بوی اصلا به درد محض داود وقت رفته یه حسی سوال نه سلام فقط خواهش دیدم فقط همون بچیله بجه اینا دیر میاد نه ببین خانم آرزو الان بیا با وچی صحبتی کنم
با وکیل میخوای صحبت کنی؟ بله. اگه با وکیل من صحبت شدی گوش شکایت هم بکنی. وکیل زیر دست منم، وکیلت باید از من اطاعت کنه. وقتی من داخل دادگاه باهاش صحبت کنم حرکت کنم برم. بیام. لا ما وکیل کارش انجام میده. وکیل کارش انجام میده. خلاصه کن ما وکیل خوش کارش بده. بشین باشه. الان به موقع همه چی معلومی بود. وقتی یه وکیل خوشی رو تاسی به موقع داری من دخستم گردیم قرآن داری من تو قرآن صاحب کن این سیسه زیب سینه مو بس سینه لقا بشین. سینه مزاح شدی. خودت بشین خطر به مش مرده ای نزن. سواد بشین. ما فشار نزاک میده. اصلا من نیاز به تنه آروای شکله. هر موقع بهش با سرباز خشید. بشین. بعد معلوم تکنو. با چی طرفی؟ معلوم تکنو با چی طرفی؟ خانم آرزو صحبتی کنم وش معرفی کنم این شانه آدرستونه دو یا با تو صحبتی کنه ایشالله چه بهتره از او وکیل بهتر کارش انجام بده. ولی خب خوش اصلا همه چیز تموم شده ای، همه مدارک و ویدیویل همه چیز ثابت شده ای، زیان نجران شده. اصلا یه وکیلی جرفت اینا چه داشه اینقدر من تردید چه اینقدر صحبت چه اصلا ازش دلخور نبودیم. این وکیلش فقط وظیفه‌ش انجام میده. حالا با وکیل صحبت کن دیگه درخواست نمیده او که بیاری میره. فقط همین درخواست واش بره این وکیلم باش صحبت کنه. باشه من دیگه نیارم شیرتون که همیشه وقت زایمون تونه سی رویتون تاثیر داره و اذیت کنه ناراحتی کنه. حالا بخش نجری ما آوردیمش تو وظیفه مودی. حالا ان شاء الله چه بهترین مشکلتون دوباره حل کنید. دست در خب با ما کاری نمی‌کنی. سلامت. خدا سلامت. دست در نکنید. خیلی ممنون. دست در نکنه دست ما در نکنه. حالا بعد به موقعش معلوم تکنو. سرانه کن بشی سزن. اگر رضایت دی بعد اینو زنده هم بکنی. برای چه صافت چی میتونه فقط و دستی نه سامان خواهش تکنو داری میاد دستی بوسی. من یه دفعه من حق اینونه به خاطر چه صافت زاید چه دنی تو این کار کنم نه در رضایتش میرم آی تو فقط باید یه وکیلی بجراست پرونده تا اصلا ده آزار ما بود ده کار همش نیارم آی تو ایتونی چه اول التماسی کنه اول ایتونی کنه که رضایت خیلی خاطر آزار رو بید من سیتی هر رو بیا التماس کنه سیتی هر روی وکیلش بیا و هبرم من با آی وکیلی بجرم چه سر هبرست پرونده بیا لای جناس اما گو شمای وکیلی نه باید صحبتی کنه آدرس سیدمش یا همیرو با هم یه چی روز میزاوستیم تا من چه یایی چه باید صحبت کنیم و من چندی پیلی خوام نکنیم پیچه بریم میشه برست پرونده یعنی ما به کدنه بیا
مامان بای بای کن دست تشکیلات موش بای بای کن نه آره خوشی را صدا من